سلام بچه ها، چطورین؟ امروز میخوایم آموزش این کیک هلوی خوش رنگ و خوشمزه رو داشته باشیم که وقتی که داره میپزه کل خونه پر از عطر خوب میشه. اینم که بافتشه که بافت عالی داره. پس بریم که داشته باشیم. خب اول از همه کراهی به دمای محیط رسیدمون رو با شکر در حد 2-3 دقیقه کرات پفکی بهمون بده هم میزنی. بعد وانیلا اضافه میکنیم و تخم مرغا رو دونه دونه اضافه میکنیم و هم میزنیم و حین هم زدن هم با لیستک دورگیری میکنیم ظرفمون رو. این کار باعث میشه که کیکمون بوی تخم مرغ اصلا نگیره. بعد هم که خام ترش رو اضافه میکنیم. همه مواد رو هم داخل کپشن مقدارش رو نوشتم بچه ها. بعد درست کردن خام ترش هم میتونین همون خامه صبحانه رو با یه قاشق سوپ خوری سرکه سفید مخلوط کنیم و میشه خام ترش. بعد خام ترش هم که هم زدیم مخلوط آرد و بیکینگ پودر و نمک و الک میکنیم و کم کم به موادمون اضافه میکنیم. آخر سر یه کوچولو هم میتونید در حد 30 ثانیه هم با هم زدن برقی هم کیکتون رو هم بزنین. بعد هلوهاتون اضافه میکنین. اگر میخواین برای روی کیکتون هم با هلو تزیین کنین هم موقع از این هلوها جدا میکنین. بعد هم میزنیم و قالبتون رو میاریم. بچه تو قالب گرد 23 سانتی بهترین قالبی که میتونین کیک رو بپزین. من تو اون قالب مربع نون توست پختم که حالا بد نشد ولی یکم حالت ضخیم داره. اگه نازک‌تر باشه خیلی پخت بهتر صورت میگیره و با دمای 175 درجه 45 دقیقه میپزیم. حالا من روش هم با هلو تزیین کردم. بعدم که بچه‌ها کیکتون پخت بذارین 30 دقیقه قشنگ خنک بشه بعد بارش بزنین. آماده شد. نوش جونتون.